کراکل کلا نشان دهنده تأخیر در باز شدن مجاری تنفسیه که نشان دهنده وجود مایع توی مجاری تنفسیه. ما دو نوع کراکل داریم، کراکل فاین و کراکل کورس یا خشن. کراکل فاین یک صدای غیر ممتد، سریع و های پیچ هستش که اگه بخوایم شبیه کنیم به چیزی میگیم شبیه صدای سوختن چوب توی آتیش میمونه. اگه کراکل ارلی باشه و هم توی دم هم بازدم شنیده بشه نشان دهنده برونشیت مزمن. اگه لیت باشه و فقط توی دم شنیده بشه نشان دهنده آتلکتسی، پنومونی و کانجستیو هارت فیلره. کراکل فاین توی قاعده ریه ها یا بیس ریه ها خیلی خیلی بهتر شنیده میشه و همونجور هم که میدونی توی هارت فیلر اکیوت یا هارت رال یا کراکل یک نشانه تشخیصی هستش.